میخوام اشارات و نشانه های کامل و واضح از حضورتون و زندگی کردنتون در این مکان به ما بدید و اینکه با ما ارتباط برقرار بکنید به واسطه دستگاه هایی که ما همراه داریم. تماشای این ویدیو برای کسانی که بیماری قلبی دارن یا باردار هستن اکیداً ممنوع می باشد. سلام، قبل اینکه شروع کنم بذار یه چیزی بگم. اگه تنهایی چراغا رو خاموش نکن، مخصوصا اگه شب باشه، چون داستانی که الان میخوای بشنوی درباره جاییه که مردمش نه فقط خونه هاشونو بلکه خاطره هاشون هم گذاشتن و فرار کردن. باکس میاد میشنوی، من میادم نزدیک، صداش خیلی ضعیفه ولی اسپیس باکس هم تا ته. من میادم نزدیک گوشی. صدای چیزه، صدای جشن یه چیزیه داره تو اسپیس باکس میاد. بذار منش نزدیک. میگه چی؟ بیا، میگه بیا. مراقب باش. یه روستا که توی نقشه نیست، یه اسم که تو دهن مردم اطرافش نمیچرخه، جایی که اگه بری شاید برگردی ولی شاید خودت دیگه نباشی. اسمش مهفامه. میگه بیا، میگه بیا، بعد میخنده. آیا در مکان شما جشن و سروری بپاست؟ صدای ساز و دهله؟ آره یه چیزی شبیه صدا ساز و دهل داره میاد. نگاه. خب اگر دعوت میکنید که به ما بگید که کجا باید بیاییم. میگه فقط بیا. محسن مراقب باش. این رو بدانید که ما در حصار امن الله قرار داریم و شما نه می توانید و نه اجازه دارید به ما و دوستان ما آسیب بزنید. ما در مکان شما مهمان هستیم، شما میزبان هستید در این مکان، پس احترام مهمان بر میزبان واجبه. من این داستانو از یه راننده شنیدم که میگفت تو جاده بودیم، از زرند میرفتیم به سمت کوه بنان، یهو وسط راه یه جاده فرعی خاکی دیدم، هیچ تابلویی نداشت. پرسیدم این خاکیه کجاست؟ راننده گفت اون طرف نرو، اون ور مهفامه. با تعجب گفتم مهفام مگه چشه؟ یه جاهایی هست که وقتی واردش میشی دیگه نمیتونی درشو ببندی. راستش این یه جمله چند روز ذهنمو درگیر کرد. وقتی سرچ کردم گوگل چیزی نشون نداد، فقط چند تا سایت قدیمی، چند فروم متروکه و توی یکی از اونا یه جمله بود که انگار از دل شب در اومده بود. بسم الله العظیم، بسم الله النور، بسم الله لا يضر اسمه شيء ارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الجنون ساكنين في هذا المكان، احضر في هذا المكان، احضر في هذا المكان بحق لا اله الا الله وبحق بسم الله الرحمن الرحيم. اي حج احضر في هذا المكان.
في هذا المكان بقوة الأكبر بقوة الأكبر بقوة الأكبر. برو به سمت جایی که داره اشاره بهت میکنه. یه صدای دادی داره از اون پشت اتاقم آخر داره میاد. میگه بعضی موقع دستگاه کیتو تو روشن کن، خودت نگاه کن ببین کجا تشعشعات بهت میده. اسپیس باکس رو روشن کنم ببینم تو اسپیس باکس میگه دوباره اشاره میده. آیا موجود ماورایی از اجنه در این مکان حضور داره؟ اگر حضور داره از طریق این دستگاه با من ارتباط برقرار کنه. میگه بفرمایید. بیا. سلام بر تو ای بزرگ این مکان. یا علیه. يا أيها الجن نحن ضيوفكم في هذا المكان. میگه بفرمایید. یا الله. اینا بیخیال نمیشن که برن. یا الله. چرا اینجوری میشه خدا؟ یا خدا. برم داخلی؟ برو آروم برو، با احتیاط برو. این خونه بزرگشونه. کربلایی میگه چی میخوای اینجا؟ الان داره حرف میزن از اون. یا الله. سلام بر شما ای بزرگ این مکان. میگه چی میخوای؟ همین جایی، هر جایی هست همین جایی داره با همون حرف میزنه. یا الله. ما اومدیم به این مکان تا با شما صحبت کنیم. محسن به نظرم یه مکان رو پیدا کن، دستگاه رو بکار، دوربین رو بکار. یا الله. میگه یا خدا. شما گفتی دوربین رو بکار یه جا چیز کن، اینم میگه بذار. شما گفتی یه جا پیدا کن دوربین رو بذار، اینم برداشته میگه بذار. میگه دوربین رو، یعنی اونم میگه بذار یه جایی. در سال 1353 18 بچه در روستای مهفام ناپدید شدند. فقط یکی برگشت. اسم اون دختر بچه ابرین بود. حالا بریم سراغ همون شب لعنتی. اواخر تابستون بود، سال 1353.
یه شب معمولی، هوا گرم، آسمون صاف، هیچ کس آماده هیچ اتفاقی نبود. بچه ها تو کوچه های خاکی میدویدن، زنا داشتن جلوی خونه ها پچ پچ میکردن، مردا تازه از مسجد اومده بودن بیرون. یه دفعه یه نور آبی رنگ عجیب و ساکت توی آسمون ظاهر شد، نه مثل صاعقه، نه مثل شهاب سنگ، یه نور دایره‌ای که هیچ صدایی نداشت، فقط میدرخشید و بعد ناپدید شد. و بعدش یه سکوت خیلی عمیق و سنگین. و صبح که شد 18 تا بچه نبودن. پدر مادرها اول فکر کردن شاید شوخی بچه ها باشه، شاید قهر کردن رفتن پشت تپه ها. ولی نیم ساعت، 1 ساعت، 2 ساعت، نه صدایی، نه ردی، نه رد پایی. بچه ها انگار تبخیر شده بودن. فقط 18 تا خانواده موندن با دستای خالی و چشمایی که باور نمی کردن واقعا فرزندانشون رفته باشن. 3 روز همه جا رو گشتن. پلیس اومد، سگ آوردن، چراغ قوه، جیپ، کلنگ، تناب، نه جنازه، نه پارچه، نه حتی یه کفش کوچیک. تا اینکه روز سوم توی یه دره باریک پشت کوه یه نفر پیدا شد. ابرین. وقتی پیداش کردن صورتش خاکی بود، ناخوناش شکسته، زانوهاش خونالود، ولی عجیب ترین چیز چشماش بود. باز بود ولی انگار نمیدید. گفت فقط اینو گفته. اونا گفتن برگرد، فقط من باید برگردم، بقیه اونجان. بعد از چند روز وقتی تونستن یکم باهاش صحبت کنن گفت من خوابم برده بود. بعد یهو توی جای تاریک بیدار شدم. همه بودن، همه بچه ها، ولی ساکت، نه جیغ نه گریه، فقط ایستاده بودن. یه آتیش وسط بود، گردنشون آویزون بود. جانم. این میگه همین و بیا منتظرت بودم. این همین جایی بوده که اون عروسی معروف بوده. فکر کنم همینجا منتظرمونه. یا الله یا الله، این همین جایی که اون عروسی بوده. دیگاشون و عروسی اتاقای بزرگ همینجا بودن، تو همین قسمت. یه سایه بلند اومد سمت من، یه چیز گفت ولی لباش تکون نمیخورد. صداش توی ذهنم پیچید. گفت تو برگرد، ولی اگه حرف بزنی اونا میان دنبالت. اون شب وقتی برگشت خونه هیچ کس حتی جرأت نکرد بغلش کنه. یه بچه 9 ساله که برگشته بود ولی دیگه بچه نبود. یه شب مادرش بیدار شد، دید ابرین با زغال روی دیوار نقاشی کشیده. 18 تا سایه کشیده بود، هر کدوم بدون چشم، با دهن باز، و همشون توی یه دایره وایساده بودن. اهالی کم کم ازش فاصله گرفتن. یه بار یکی گفت از پشت در صدای خنده بچه ها می اومده، ولی وقتی باز کرده فقط ابرین پشت در بوده، ساکت و با لبخند. بعد از اون خیلی ها خونشون رو ترک کردن. اولش یه خانواده، بعد 2 تا بعد نصف روستا، تا اینکه آخرین کسی که مونده بود یه پیرزن بود که اونم یه شب خودش بی سر و صدا رفت. ایجن صحبت کن. میگه ولی عکاس جوان خوبی بود. مهمان ما بود. همون جوان عکاسی که اومده توی این روستا عکس انداخته. دوباره عصبانی شد.
سال 92 یه عکاس از تهران با اسم فرشید وثوقی دنبال پروژه‌ای میگشت که متفاوت باشه. توی انجمن اینترنتی یه نفر براش از مهفام نوشت. اونم وسوسه شد، دوربینشو برداشت و با یه کوله و با چاقوی جیبیش زد به دل کرمان. رسید به یه جاده خاکی، نه آنتن نه تابلو. پیاده رفت 1 ساعت 2 ساعت تا رسید به مهفام. میگفت مهفام تو روز خیلی قشنگ بود، مثل عکسای دهه 30. کل دیوارا خشتی، بوی خاک، اما هر چی آفتاب رفت پایین صداها عوض شد. سکوتش واقعی نبود. میگفت انگار همه چیز اونجا نفس میکشه ولی نمیشه دیدشون. فرشید تو یکی از خونه ها موند. دوربینشو گذاشت کنار و خوابید. صبح عکس ها رو دید، همه چیز نرمال بود تا اینکه رسید به آخرین عکس. یه قاب از پنجره خونه‌ای که شب توش خوابیده بود. پشت شیشه یه دختر بچه با موهای پخش و چشم بسته با رد انگشتاش روی شیشه. لبخند کجی روی صورتش بود. فرشید دیگه هیچ وقت عکاسی نکرد. الان هم مهاجرت کرده و توی یه مصاحبه‌ای گفته بود که من فقط عکس گرفتم ولی اونا هنوزم دارن نگاه میکنن. یکی از اون 18 بچه اسمش ناره بود. 8 ساله، پوست سبزه، لبای پر. خواهرش میگفت هنوز توی خواب میبیننش، همیشه با لباس سفید و صورت خاکی، ولی لبخند داره، همون لبخند معروف ناره. یه شب مادر ناره خواب میبینه ناره داره از ته دره صداش میزنه. میره سمت صدا. ناره میگه بر نگرد، چون من هنوز بر نگشتم. وقتی برگشتم اون وقته که شبای مردم روشن میمونه. تو روستای دهنا 5 کیلومتری مهفام زنی هست به اسم سید سکینه. 75 سالشه. میگن بچه که بوده یه شب وارد مهفام شده و برگشته. میگه اونا از گوشت نمیترسن، از نور میترسن و هر وقت ماه کامل خونی بشه راه باز میشه. اون شبا حتی سگا هم پارس نمیکنن. سید سکینه هر سال یه شب خاص توی خونش میمونه، شمع روشن میکنه و هیچ کس رو راه نمیده. میگه اگه کسی در بزنه درو باز نکن، چون اون شب در زننده ها آدم نیستن. توی قبرستون مهفام ردیف قبرهای کوچیکی هست که هیچ وقت رسمی خاکسپاری نشدن. سنگا کوچیکن، بدون اسم، فقط یه علامت، دایره‌ای که 2 خط زبدری ازش رد شده. هیچ کس نمیدونه کی خاکشون کرده، ولی یه بار یه پسر 14 ساله گفت شب تو خواب دید هر قبر یه بچه توشه که هنوز زنده است و داره چشم بسته تو تاریکی لبخند میزنه. سال 85 یه جوون محلی رفت ته دره های اطراف مهفام. یه ضبط کوچولو هم با خودش برد. هیچ صدایی نمی اومد، ولی وقتی برگشت خونه و فایل رو گوش کرد یه صدای تکراری پخش می شد. زمزمه‌ای زنونه با یه لهجه عجیب غریب که هی تکرار می کرد بچه ها هنوز اونجان، بچه ها هنوز اونجان، بچه ها هنوز اونجان. این پسر بعد از یه هفته سکته کرد و مرد. یه یوتیوبر به اسم امیر نوحوغلو سال 2021 از ترکیه اومد ایران. شنیده بود یه روستای متروکه است که توش فقط یه نفر برگشته. رفت مهفام، ویدیو ضبط کرد، حتی آپلود هم کرد، ولی بعد از 2 روز ویدیو رو حذف کرد و همه کانالش رو پاک کرد. توی یه پادکست صوتی گفت من فقط یه بار یه صدا شنیدم، صدای خنده یه دختر پشت سرم. برگشتم، هیچ کس نبود ولی گوشام داغ کرده بودن و از اون شب هر وقت خواب میبینم همون صدا رو از پشت گردنم میشنوم تو خواب با همون لحن زمزمه‌ایش. بعضیا میگن اینا همش خرافاته، شاید قاچاق بچه بوده، شاید گرگ حمله کرده یا شاید یه بیماری روانی دست جمعی. ولی یه روانشناس گفت اگه یه منطقه خاص سالها ترس رو در خودش نگه داره، اون ترس تبدیل میشه به یه انرژی و این انرژی شکل میگیره، صدا پیدا میکنه، بدن میگیره. مهفام هنوزم هست ولی تو نقشه نیست. اهالی دهات اطرافش میگن صدای خنده از ته کوه میاد. میگن بعضی وقتا رد انگشت روی شیشه ماشینای عبوری دیده میشه، حتی وقتی بارونه. و یه افسانه جدید داره پخش میشه. میگن هر چند سال یه نفر باید قصه مهفامو تعریف کنه تا بچه ها ساکت بمونن.
و اگه اون قصه گو نیمه کاره ولش کنه اونا خودشون دنبالش میان. تو اگه جای ابرین بودی برمیگشتی یا با بقیه میموندی؟ و اگه برمیگشتی واقعا میتونستی سکوت کنی؟ اگه یه شب تنها توی یه جاده یه بچه دیدی که ایستاده و لبخند میزنه با چشمای بسته، رد شو و هیچی نپرس و حتی بر نگرد. ممنون که تا اینجای ویدیو همراه ما بودی و مثل همیشه رفیق یادت نره زیر خاک رازهای بیشتری منتظر ماست.